به نام آنکه او نامی ندارد، به هر نامی که خوانی سر برآرد. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب و دلی پر امید و لبی خندون داشته باشی. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیامی دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه و شاید تلنگری بزنه که بتونیم بهتر زندگی کنیم. اگر به تازگی وارد چنل شدی، بهت خیر مقدم و خوش آمد میگم. اگرم از رفقای قدیمی من هستی که میدونی الان قراره چند ثانیه سکوت کنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، بریم سراغ غزل امروز. روزه یک سو شد و عید آمد و دلها برخاست، میز خمخانه به جوش آمد و می باید خواست. نوبه زهد فروشان گرانجان بگذشت، وقت رندی و طرب کردن رندان پیداست. چه ملامت بود آن را که چنین باده خورد، این چه عیبیست بدین بی خردی، وین چه خطاست. باده نوشی که در او روی و ریایی نبود، بهتر از زهد فروشی که در او روی و ریاست. ما نه رندان ریاییم و حریفان نفاق، آنکه او عالم سر است بدین حال گواست. فرض ایزد بگذاریم و به کس بد نکنیم، وان چه گویند روانی است نگوییم رواست. چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم، باده از خون رزان است نه از خون شما. این چه عیب است که از آن عیب خلل خواهد بود، ور بود نیز چه شد مردم بی عیب کجاست. بریم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره این 8 بیتی از لسان غیب حافظ شیراز. غزل شماره 20 حافظ مال زمان جوانی حافظه. میگه من هرگز به مخالفت خدا نپرداختم و باده نوشی، اونم باده نوشی بیریا، از زهد فروشی خیلی بهتره و لایف استایل خودشو ترجیح میده به کسانی که حالا به تعبیر حافظ ریاکار هستن و با دوز و کلک مردم و فریب میدن که به اهداف خودشون برسن. میگه این سبک زندگی من خیلی بهتر از اون شیوه زندگی اون هاست. پیام امروز اینجوری شروع میکنم. میگه دلی پاک و همواره نیتهای خیرخواهانه داری، پس دیگه چرا از روزگار گلایه مندی؟ دلیلش چیه؟ این که دلی پاک داری دلیل بر پاک بودن نیتته. یعنی میگه اون فکری که در سرت هست، اون هدفی که داری، اون مقصودی که داری خداگونه است. خب مگه میشه کسی توی سر خودش جز موفقیت برای خودش چیزی نخواد؟ مثلا مگه میشه کسی مثلا هدفش این باشه که بخواد توی زندگی شکست بخوره؟ خب این خیلی هم خداگونه است، خیلی هم خوبه. میگه دلیل گله و شکایتت نباید از روزگار باشه، از سختی کار باشه، از پیچیدگی اوضاع باشه، شرایط باشه. خب گرچه که اینا بی تأثیر نیست، ولی
دلیلی نداره گلایه بکنی. چرا؟ چون تو مسیری که قرار داری تو یک تکیهگاه داری، اونم به اسم خداونده. وقتی که خدات هست و تو میتونی خودتو بهش بسپاری، مطمئن باش که سیاهی و تباهی از زندگیت میره بیرون. یه ولی داره. چجوری این قضیه ممکنه؟ فقط با صبر کردن، فقط با آگاه موندن، با هوشیار بودن. آگاهی و هوشیار بودن زمانیه که شما به لحاظ جسمی سالم باشی. یعنی مثلا نمیتونی موقعی که دندون درد داری یا مثلا یه خلق تنگه، یک مریضی داری، سرماخوردگی داری، خب آدم حال و حوصله انجام کاری نداره، میگه اون موقع رو بذار کنار. موقعی که خسته هستی، گرسنه هستی رو بذار کنار. یه موقعی هستش که تو شرایط استیبلی داری، خب و اون موقع میتونی آگاهانه با خودت مرور کنی، با خودت میتونی هوشیارانه به صورت خودیار بودن، یعنی خودت به کمک خودت بیای مسیر زندگی رو مرور کنی. برای خودت روی کاغذ بنویس اهداف و دنبال کن. چقدر درسته این جمله که رهرو آن است که آهسته و پیوسته رود. این مهم نیستش که تو امروز صاحب موفقیتی عظیم و با شکوه نشدی، فقط مهم اینه که امروز یک کاری رو انجام بدی، تو مسیری قدم برداری که یه مقدار از دیروزت متفاوت تر باشه. همیشه گفتم هر روز یک نسخه بهتر از دیروز خودت باشی. و این پیامم به صورت پرواضح میگه که خدا بهتر از هر کس دیگه‌ای ناظر اعمال و رفتارته. حالا این خیلی مثلا کلیشه‌ایه که مثلا خدا اون بالا نشسته داره ما رو نگاه میکنه. منظور از خدا همون وجدان بیدارته که حواسش به تو هست، یعنی خودت حواست به خودت هست. خیلی از مواقع خودت مچ خودتو میگیری و در اطرافت میگه دوستان ریاکاری داری، دوستانی داری که آبت با اینو توی جوب نمیره و به خاطر کاری یا رفتاری از اونها در رنج و عذاب هستی. و پیام میگه با صداقت و صفای دلت میتونی از این برهم گذر کنی. فقط کافیه که تکیهگاهت خداوند باشه. و در نهایت پیام میگه که به زودی خوشبختی در خونه تو رو میزنه و دوران سختی به پایان میرسه. خیلی از مواقع که صحبت این قضیه رو میکنم فکر اینو نکن که قراره الان مال و ثروتی بزرگ به دست برسه. شاید خوشبختی تو فقط در بی نیاز بودنه. اینو نمیگم که الان دل سرد بشی بگی پس من مثلا لیاقت داشتن فلان چی رو ندارم، فلان چی رو ندارم. نه، اینقدر پیام خداگونه هستش که نه اینکه این مسائل بی ارزش باشه، اینقدر فرصت ها قراره در زندگی برات رقم بخوره که اصلا این چیزها به چشم نمیاد. فقط کافیه که قدر فرصت هاتو بدونی و وقتو از دست ندی. وقتو از دست ندادن یعنی تفکر کردن، یعنی در مسیر بودن. امیدوارم که همیشه در مسیر باشی. این بود پیام امروز. سپاسگزارتم که تا اینجا با من همراه بودی. یا رب این قافله را لطف ازل بدرقه باد. پوینده باشی و پایدار.